سلام، لحظتون شاد باشه. من غزاله هستم. به کانال یوتیوب مارما موومنت خوش اومدید. در این سری ویدیوهای آموزشی قرار هست با هم آسانه‌های یوگا رو از پایه قدم به قدم یاد بگیریم و از مسیر زیبای یوگا لذت ببریم. امروز قرار هست با هم ایستادن صحیح وضعیت تاداسانا که بهش ساماستیتی هم گفته میشه رو یاد بگیریم. این آسانا از مهمترین و بنیادی‌ترین حرکات و پیش مقدمه آسانه‌های ایستاده هست. کمک زیادی به تقویت عضلات مرکزی بدن و عضلات پا میکنه و همینطور باعث همترازی و تعادل در بدن میشه. برای انجام تمرینات امروز میتونیم در کنارمون آجر یوگا داشته باشیم که اگر در قسمتی از تمرین برای آگاهی بیشتر احتیاج داشتیم ازشون استفاده کنیم. بریم که با هم تمرینات امروز رو شروع کنیم. این وضعیت در زبان سانسکریت بهش تاداسانا گفته میشه. به معنی وضعیت کوه یا mountain pose. در واقع قرار هستش که ما آگاهی کوه، ثباتش، استقامتش و سکون و آرامشش رو توی بدنمون جاری کنیم. همچنین به این آسانا ساماستیتی هم گفته میشه. ساما به معنی تعادل و ایستیتی به معنی ثبات هستش. و در واقع تو این حالت یک یوگی در برافراشته ترین و استوارترین حالت خودش قرار میگیره و تو این حالت ایستاده در حین آرامش و سکون بدن ما کاملا به وضعیت بدنمون آگاه هستیم. میتونیم بگیم که وضعیت کوه ساماستیتی رو فرا میخونه. شاید این آسانا به ظاهر ساده باشه، ولی یادمون باشه که در عین سادگی اگر با الاینمنت صحیح این آسانا رو انجام بدیم خیلی کمکمون میکنه به اصلاح فرم بدن ما که در طول زمان به خاطر اشتباه زندگی کردن بدنمون تغییر شکل داده و همینطور مشکلاتی مثل کمردرد و دردهای سیاتیک رو حل کنه. برای شروع تمرینمون میایم روی متمون خیلی راحت میستیم بدون اینکه به نکته خاصی توجه کنیم. ببینیم توی این حالتی که هستیم پاهامون چجوری روی زمین هستش. انگشتان پامو چجوری روی زمین قرار دادم. آیا کف پام کامل روی زمین خوابیده یا نه؟ وزنم چجوری بین دوتا پا تقسیم شده؟ آیا وزنم رو به یک سمت انداختم یا نه وزنم مرکزه؟ پاهامون رو نگاه میکنیم، زانوهامون رو تماشا میکنیم. ببینیم ستون فقراتمون چجوری هست. آیا پشتمون گرد شده قوز کردیم یا نه برعکس؟ شکممون رفته جلو، پایین کمرمون گودی برداشته. شانه ها چی؟ شانه ها رفتن جلو یا نه؟ گردن به چه حالتی هستش؟ خودمون رو تماشا میکنیم. ببینیم وقتی که حالت عادی میستیم چجوری هستیم. میخوایم کم کم تمرینمون رو شروع بکنیم. برای تمرین میخوایم پاهامون رو بیدار و آگاه کنیم. بیایم وزنمون رو توی پاهامون کمی جابجا کنیم. یه دم بگیریم با بازدم وزنمون رو به سمت جلو بکشیم، به سمت انگشتان پا، پاشنه پاها آروم آروم از زمین جدا شه، ولی اجازه نده از جلو بیفتی. دوباره برگرد مرکز، کف پاتو زمین بذار، وزنت رو عقب بکش به سمت پاشنه پا، انگشتان پا جدا شه ولی از پشت نیفتی. دوباره مرکز، خودتو بکش جلو، مرکز، به سمت پاشنه پا، برگردیم. همین خودمون رو بین پاشنه و پنجه جا به جا میکنیم. حالا میستیم. قرار هستش که تو وضعیت تاداسانا با پاهامون توی زمین ریشه کنیم.
چه کار میکنیم؟ پاهامون در کنار همدیگه، پاها میتونه به هم نزدیک باشه، شست پاها به هم متصل باشه، لبه خارجی پاها موازی هم باشه. اگر دیدی تعادل برات سخت هستش میتونی کمی فاصله پاتو بیشتر کنی، هم‌عرض لگن قرار بدی. خب حالا انگشتان پامو از زمین جدا میکنم، از هم باز میکنم، میکشم به سمت جلو، آروم روی زمین قرار میدم. با انگشتام زمین رو فشار میدم. لبه خارجی پاهامو به زمین متصل میکنم. از طرفی قوس کف پامو به سمت بالا میکشم، ولی اجازه نمیدیم که کف پا از زمین جدا شه. باید 4 نقطه کف پامو متصل به زمین باشه. توپی زیر انگشت شست پا، انگشت کوچیک و پاشنه پاها باید کامل متصل به زمین باشن. با پاهام توی زمین ریشه میکنم. وزنم رو بین 2 تا پا تقسیم میکنم. حالا آگاهیمو میبرم بالاتر به سمت ساق پاهام. یک دم میگیرم، انرژی رو از زمین میکشم به سمت بالا، ساق پامو اکتیو میکنم. کاسه زانومو میکشم بالا، ران پاهامو اکتیو میکنم. به این وضعیت قرار هستش که یک چرخش خارجی بیاریم توی ران پا، از طرف داخل پاهامون رو به سمت هم بکشیم که پاهامون اکتیو باشه. شاید حسش برامون کمی سخت باشه. میتونیم از آجر یوگا استفاده کنیم. میتونیم یک آجر یوگا برداریم، بین 2 تا ران پا قرار بدیم. آجرمون به شکلی باشه که فاصله پاهامون هم‌عرض لگن باشه. خب پس تا اینجا شد. با انگشتام زمین رو فشار میدم، با پام تو زمین ریشه میکنم، ساق پا فعال، ران پاهامون رو به سمت بیرون میچرخونیم، از طرفی داخل پاهامون رو به آجر فشار میدیم. پاها اکتیو. همچین حسی رو وقتی که ایستادیم تو وضعیت تاداسانا باید بیاریم توی پاهامون. پاهامون کامل فعال هستش. خب این وضعیت باید مچ پا درست زیر لگن باشه. بدنمون صاف در یک خط باشه. با پا تو زمین ریشه کردی، پاهات اکتیو، پاهات فعال هستش. آگاهی تو ببر به سمت لگن. 2 تا استخوان لگن در یک خط باشن. لگن نچرخیده باشه. نافمون به سمت جلو باشه. عضلات باسن تو فعال کن. دنبالیچت رو بکش به سمت پایین. ستون فقرات تو صاف کن. تصور بکنید که یک محوری از مرکز لگن عبور کرده. شما قرار هستش که لگنتون رو حول این محور بچرخونید. وقتی که باسن به سمت بالا بچرخه، انتریر هست. وقتی به سمت پایین، پوستریر. تو وضعیت تاداسانا ما نه خیلی انتریر هستیم نه پوستریر. تو وضعیت انتریر شکم رفته جلو، پایین کمر گود برداشته. تو حالت پوستریر پشتمون حالت گردی داره. خیلی از افراد رو میبینیم که به خاطر ضعف عضلات کورشون حالا یا شکمشون رفته جلو، پایین کمرشون گود شده، یا نه برعکس پایین کمرشون صاف هست و قوز کردن. ما هیچ کدوم از این 2 تا رو نمیخوایم. باید پشتمون صاف بشه. پس لگنمون رو خیلی ملایم میچرخونیم شبیه حالت پوستریر. از اون سمت ستون فقراتمون رو میکشیم به سمت بالا که پشتمون رو صاف کنیم. ستون فقرات یه حالت طبیعی داشته باشه. تو این وضعیت شانه هامون جلو نرفته باشه. شانه ها رو بچرخونیم عقب، پایین. سینمون رو بکشیم به سمت بالا. شاید برای خیلی از ما باز این تمرین مشکل باشه. چرا؟ چون اگر عضلات مرکزی بدن ضعیف باشن یا انعطاف کمی در نواحی پشت بدن یا ناحیه سینه داشته باشیم، وقتی که میایم سینمون رو باز کنیم، پایین کمرمون گود برمیداره. میایم پایین کمر رو جمع کنیم، قوز میکنیم. به مرور زمان که انعطافمون بالاتر میره، این مشکل هم حل میشه. پس تا اینجا شد. با پاهامون تو زمین ریشه کردیم. مچ پا زیر لگن، عضلات پا اکتیو، باسن فعال، لگن بسته، ناف جلو.
باسنتو منقبض کردی، پشتتو صاف کشیده، شانه ها عقب، رها پایین، گردن در راستای ستون فقرات. شانت موازی زمین، نگاهت به سمت جلو، از تاج سر خودتو بکش به سمت بالا. گردنمون جلو و عقب نرفته، گردن مرکز باشه. به این وضعیت دستامون رو چه کار کنیم؟ دستامون میتونه خیلی رها کنار بدنمون باشه، ولی در عین حال اکتیو باشن دستامون. میتونیم یک چرخش خارجی بیاریم توی دستامون مایل به سمت جلو میچرخن. به این شکل دستامون اکتیو میشه. به این وضعیت صاف ایستادیم توی یک خط، نافمون داخل هستش، کارمون رو فعال نگه داریم. حالا همچنین میتونیم دستامون رو بیاریم جلو، کف دستامون رو روی همدیگه قرار بدیم. بند اول انگشتامون رو به همدیگه فشار بدیم. ساعدهامون موازی زمین باشه. بازوهامون از زیر بغل دور باشه، به تنمون نچسبونیم. دستامون فشار هستش، ایستادیم، بدن کاملا اکتیو و فعال هستش، ولی در عین حال آرامش توی بدن ما جاری میمونه. پس وضعیت دستامون رو میتونیم مشخص کنیم که تو کدوم حالت راحتیم. ایستیم، میتونیم چشمامون رو ببندیم، عضلات صورت ریلکس، یک دم میگیریم، با دم انرژی رو از زمین بکشیم به سمت بالا تا تاج سرمون. بازدم نرم و آروم رهاش کنیم. بدنمون مثل یک کوه ریشه کرده توی زمین، ثبات، استقامت و در عین حال آرامش توی بدن ما جاری هستش. خودمون رو چک میکنیم، دونه دونه اعضای بدنمون رو حس میکنیم و تو هر نقطه از بدنمون نفس میکشیم. دم و بازدم جاری هستش. دم، بازدم. عالی. همونطور که ملاحظه کردید این آسانا شاید به ظاهر ساده هستش، ولی نیازمند آگاهی بسیاری توی بدنه. این آسانا به مرور زمان باعث تقویت کلی اعضای بدن میشه. حتی برای دردهای کمر و سیاتیک هم بسیار مفید هستش، چون که باعث اصلاح فرم بدن میشه. برای کسانی که صافی کف پا دارن بسیار مفید هستش و به مرور زمان ما تعادل و ترازی توی بدنمون رو بیشتر حس میکنیم. امیدوارم آموزش امروز براتون مفید بوده باشه. خیلی خوشحال میشم که این کانال رو سابسکرایب داشته باشید و اگر سوال و نظر و پیشنهادی بود حتما به صورت کامنت زیر ویدیو قرار بدید. عشق و سپاس. نماسته.